معنای استعاذه چی است؟ استعاذه به معنای یا اعوذ بالله گفتن و اعوذ مشتق از عوضه و این کلمه دو معنا دارد. به معنای التجا و استجاره است، یعنی پناه جستن و امان خواستن. و معنای دوم اعوذ و معنای التصاق، یعنی پیوستن. عرب ها میگویند که اطیب اللحم عوضتون، خوبترین گوشت اما گوشت است که با استخوان متصل بوده باشد. پس به این دو معنا، چی به معنای پناه گرفتن و چی به معنای پیوست، میتونیم بگوییم که اگر معنای اول را در اعوذ بگیریم که همانا التجا و استجاره است،